توی این سوال یک میله داریم که از دو قسمت تشکیل شده با قطرهای متفاوت. میگه اگر تنش مجاز توی میله 80 مگاپاسکال باشه و قطر بزرگ میله رو 30 میلیمتر داشته باشیم، برای دو حالت مختلف ماکسیموم گشت آوری که میشه به این میله وارد کرد رو به دست بیاریم. خب برای حساب کردن ماکسیموم گشت آور ما نیاز داریم ابتدا تمرکز تنش رو برای هر قسمت از میله حساب کنیم، برای قسمت راکورددار میله حساب کنیم. خب برای محاسبه تمرکز تنش ما نسبت آر دیوم و نسبت دی به دی رو لازم داریم. شکل نمودارهای تمرکز تنش هم توی کتاب‌های مختلف از جمله توی کتاب مقاومت مساله هست. خب پس برای قسمت الف، قسمت آ ابتدا میایم و مقدار آر رو حساب میکنیم. آر میشه 1/2 رابطهش رو توی سوال به ما داده. دی بزرگ که هست 30 منهای دی کوچیک رو داریم 26 میلیمتر منهای 26 که میشود 2 میلیمتر. خب نسبت آر به دی رو پیدا بکنیم. نسبت 2 به 26 میشود 2 تقسیم بر 26 میشه ممیز 0.77 ممیز 0.77 و نسبت دی به دی میشه 30 به 26. 30 تقسیم بر 26 میشه 1.15. این نسبت دی به دی و خب میتونیم اینجوری کار رو یا ضریب تمرکز تنش رو حساب کنیم. ضریب تمرکز تنش به چه شکلی حساب میشه؟ میایم توی نمودار با نسبت آر دیوم 77 تقریبا یه جایی بین 500 و 1/10 هست. من یه خط ترسیم میکنم اینجا و نسبت دی به دی 1.15 یه جایی بین 1.11 و 1.25 یعنی تقریبا میشه گفت که حدوداً توی این محدوده اینجا. خب این نقطه رو اگر بخوایم مقدارش رو بخونیم میشه از 1.35 یه مقدار بیشتر، مثلا 1.37 بخونیمش. خب این مال ضریب تمرکز تنش. حالا میریم برای از رابطه تنش استفاده میکنیم. تنشمون چی بود؟ تاو برابر با تی سی جوم منتهاش بایستی تمرکز تنش رو هم داخلش ضرب بکنیم. خب توی این رابطه ما همه اطلاعات رو داریم به جز تی رو مجهول میذاریم و مسئله رو حل میکنیم. یعنی داریم 80 ضرب در 10 به توان 6 تحمل قطعه برابر با خب گشت آور رو نداریم، ضرب در سی میشه توی قسمت کوچکتر قطعه سی میشه شعاعش هم 13 میلیمتر هست. پس 13 میلیمتر ضرب در 10 به توان منهای 3 تقسیم بر ضرب در ضریب تمرکز تنش هم بکنم ضرب در 1.37 تقسیم بر جی میله هم هست 1/2. خب دوش میاد تو صورت 1/2 دور در دور نزدیک بکنیم دوش میره توی صورت 1/2 پی آر 4 آرش رو هم داریم 13 ضرب 13 به توان 4 ضرب در 10 به توان منهای 12 هم لازمه که بذاریم. خب میتونیم از این رابطه مقدار تی رو حساب کنیم. مقدار تی میشه 80 ضرب در 10 به توان 6 ضرب در 3 و 14 ضرب در 13 به توان 2 13 به توان 4 ضرب در منهای 12 ضرب در 10 به توان منهای 12 تقسیم بر ضرایب تی میشه 13 10 به توان منهای 3 ضرب در 1.37 ضرب در 2. خب مقدار گشت آور میشود 201.4 نیوتن متر. این مال قسمت آ. برای قسمت بی ما میایم و مجدد همین فرایند رو تکرار میکنیم، فقط ضرایب تمرکز تنش این دفعه متفاوت هست. خب من این تابلو رو این قسمتش رو پاک کنم. قسمت بی رو حالا حل میکنیم. برای قسمت بی مجدد می نویسم خب آر رو حساب کنیم. برای قسمت بی دارم حل میکنم. آر رو حساب کنیم. آر میشه 1/2 سی منهای این دفعه دی 24 میلیمتر هست منهای 24 که می شود 3 نسبت آر دیوم میشه 3 تقسیم بر 24 3 تقسیم بر 24 هم میشه ممیز 125 و نسبت دی به دی که فرقی نسبت دی به دی میشه
30 تقسیم بر 24 30 تقسیم بر 24 میشه 1/25. خب بریم کار رو از نمودار بخونیم. توی نمودار مقدار کار رو اگر بخوایم بخونیم، من رنگش رو عوض بکنم که راحت تر پیدا باشه. خب نسبت آردیوم 125,000 میشه دقیقاً بین 1 و 15,000، یعنی یک همچین خطی. و نسبت دی به دی 1/25 1/25 نمودارش رو داریم، یعنی تقریبا می شود 1/25 میشه این نقطه اینجا. یک مقداری از 1/3 بیشتر، مثلا 1/31 بگیریم کارو به صورت تقریبی. خب مجدد می نویسم رابطه تau مساوی با تی سی جئوم. خب تau ما هست 80 مگاپاسکال 80 مگاپاسکال برابر با تی ضرب در خب شعاع میله 24 قطرش بوده، پس شعاعش میشه 12 میلیمتر 10 به توان منهای 3 تقسیم ضرب در تمرکز تنش 1/31 هست، تقسیم بر جی میشه 1/2 پی شعاعش که 12 هست به توان 4 10 به توان منهای 12 هم لازمه بذاریم برای اینکه تبدیلش بکنیم به متر. خب میتونیم تی رو از این رابطه حساب کنیم. میشود 80 10 به توان 6 ضرب در 3 و 14 ضرب در 12 به توان 4 ضرب در 1 ای منهای 12 تقسیم بر پرانتز باز 12 10 به توان منهای 3 ضرب در 1 و 31 ضرب در 2. مقدار تی رو فکر میکنم اشتباه حساب کردم، دوباره حسابش کنم. 80 10 به توان 6 ضرب در 3 و 14 ضرب در 12 به توان 4 ضرب در 1 ای منهای 12. این تبدیلش میکنه به مقدارش که حساب میکنه تقسیم بر ضریب تی تقسیم بر 12 10 به توان منهای 3 ضرب در 1/31 ضرب در 2. خب مقدار تی می شود 165.7 نیوتن متر. اینم مال قسمت بی و گشتاور مجازش.